با عرض سلام به شما عزیزان، با زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب داریم کم کم به ایام زیبای نوروز نزدیک میشیم، هرچند چند روزی مانده، ولی خب امیدوارم در این پایان اسفند ماه ایام خوبی رو داشته باشین و با لذت بردن از مراسم مختلف این روزها بتونید ضمن شادی و خوشحالی یه سری فعالیت فیزیکی هم داشته باشین که بدن سالمی داشته باشین. ممنونم از شما عزیزانی که در رابطه با برنامه آرتروز ران پیام هایی دادید. امیدوارم به دوستان و آشنایتون این برنامه رو بفرستین. دوستان، ما برای تمام بدن هر نوع بیماری که تقریبا میتونم جرات بگم داشته باشین یه نوع برنامه یا مخصوص اون یا چندین برنامه یا برنامه هایی که اطلاعات خیلی خوبی در رابطه با اون ناحیه از بدن به شما میده داره. کافیه که شما به سوشال میدیا و سایت مختلف ما برین و آنو اسمش رو سرچ کنید و پیدا بکنید، چه در یوتیوب، چه در تلگرام، اینستاگرام و فیسبوک و غیره. خب عزیزانی که برنامه هفته پیش رو دیدن متوجه شدین که در رابطه با پیشگیری و مدیریت مرحله اولیه آرتروز ران چه کارهایی بکنیم که بتونیم جراحی را به تأخیر بندازیم و یا اصلا نیازی به جراحی نداشته باشیم. امروز در رابطه با افرادی صحبت میکنیم که آرتروز رانشون وخیم شده و دیگه نیاز به جراحی دارن. یک خلاصه برای عزیزانی که برنامه هفته پیش رو ندیدن بگم. آرتروز وقتی که شدید بشه، در واقع این غضروف بین دو تا استخوان ران از بین میره و دیگه استخوان رو استخونه و مردم تحمل درد رو ندارن. دامن حرکتی خیلی کوتاه میشه در همه جهت ها
و چاره‌ای جز جراحی نیست. بازم یک ریسک گروپ هایی هستن مثل کسانی که ناراحتی قلب و عروقی داشته باشن، ناراحتی قلب و قند و کلسترول و غیره. اگه شرایط بدنیشون اجازه بده و سنشون هم دیگه 95 به بالا نباشه، معمولا جراحی ران میکنن. ولی در بعضی از افراد هم در سنین خیلی پایینتر مثل 35 40 50 من دیدم که جراحی تعویض مفصل داشتن. جراحی مفصل ران هم میتونه کامل باشه یا نصفه باشه، ولی فرق نمیکنه، تقریبا پست اپراتیو ریهاب پلنش یکیه. خب اشاره کردم که یا به خاطر ورزش‌های خیلی سنگین یا به خاطر سن یا به خاطر تصادفی چیزی که پیش اومده یا شکستگی سر این گردن فیمور یا بیماری‌های مثل استئوپروسس در خانم‌ها متأسفانه خیلی شایع است، ضعف استخوان، این غضروف آسیب می‌بینه و درد و علائم دیگه اینقدر زیاد میشه که چاره‌ای جز جراحی نیست. حالا تو جراحی ران چه کار میکنن ببینندگان؟ ببینید میارن این سر استخوان رو باز تا جایی که آسیب دیده اره میکنن، بر میدارن و ترمیم‌های لازمی که در این لیبروم و اینا لازمه انجام میدن و در واقع این فرمی که الان اینجا میبینید و از یه متالی درست کردن، آماده است، مثل یک دندون مصنوعی در واقع ایمپلنت که میکنن، احتمالاً دیدین، میارن اینجا میذارن، این استخون اینجوری میره یه میله تو اینجا که اونجا محکم میشه و این بالا هم یک حالت شیپی داره که اینا رو با مدل‌های مختلف جراحتون انجام میده و بعدش مرحله اصلی ریهاب در واقع ریکاوری شما شروع میشه. خب در جراحی تعویض مفصل ران هم معمولاً دکترها اکثرا بهتون میگن که هر چه زودتر راه برید، ولی بر مبنای پروتکلی که برمیگرده به نوع تعویضش که آیا چه مدلی دقیقاً انجام داده، بر مبنای اون دکترتون بهتون توصیه میکنه، معمولا نامه هم بهتون میدن، برای فیزیوتراپیست میبرید که این مفصل چقدر وزن بهش روش انداخته بشه در روزهای اول تا برفرض یک هفته با عصا راه برید یا از روز اول بدون عصا یا با واکر باشه 2-3 روز. کلا دکترتون اون قسمت رو بر مبنای نوع جراحی و امکاناتی که داشته و نوع متد جراحی بهتون توصیه میکنه که همکاران فیزیوتراپیست هم اون پروتکل و توصیه همکار دکتر رو فالو میکنیم، ادامه میدیم تا اون چند روز اول بگذره و جایی برسه که دیگه شما بتونید برنامه تمرین و غیره رو شروع بکنید. در اون چند روز اول برای مفصل ران مراقبتاش فرق میکنه با مفصل زانو به طور مثال، برای اینکه معمولا جراحی مفصل رانو از پشت جراحی میکنن و یه سری کارهایی رو معمولا اکثر دکتران بهتون میگن اینه که باعث بشیم که دیسلوکیشن در واقع در رفتگی پیش نیاد و اون هم مهمترین کارهایی که بایستی نکنیم اینه که یکی پامون رو اینجوری بندازیم رو هم، چون وقتی این پا رو بیاره اینجا این سر استخون میتونه بزنه بیرون و از سر ساکتش در بیاد، و یکی هم به بیرون زیاد از حد نیاریم که باعث آسیب میشه به مفصل مصنوعی. پس 2 تا کار رو معمولا دکترتون بهتون میگه نکنی، یکی پا انداختن روی هم چه رو صندلی چه سرپا در هر شرایطی، یکی هم بیرون بردن بیش از حد. در یه سری از نکات دیگه هم که هست، چون معمولا بخیای زیادی اینجا هست، یه 7-8 سانت حداقل پارگی داره اینجا، این چند روز اول یک مقدار درد ماچه اینو هم داریم، ولی در کل بینندگان نگران نباشین. اگه لازمه که جراحی مفصل انجام بدین انجام بدین. من 10 بیمار رو میشناسم که با مفصل ران اومدن تعویض مفصل و برگشته به ورزش‌های خیلی سنگین مثل تنیس.
اینه که دو، خیلی راحت میتونید شما به این مراحل برسید و جای نگرانی نداره، ولی رفتن به فیزیوتراپیست رو حتما بهتون توصیه میکنم. خیلی از افراد هستن، متاسفانه بعضی از دکترها هم توصیه نمیکنن که شما به فیزیوتراپی برید. به نظر من کاملا غیر پروفشناله، چرا که با رفتن 2-3 جلسه پیش همکاران فیزیوتراپیست نه تنها پروگرس و بهبودی شما خوب پیش میره، بلکه از ساید افکت ها و یا ریسک فاکتورها جلوگیری میکنید. پس همونجوری که اشاره کردم در اون اول یکی بیرون بردن پا ممنوعه، یکی هم پا رو هم انداختن. خب بعد اینکه جراحی کردین در بیمارستان همکاران فیزیوتراپیست میان شما رو معاینه میکنن، یه سری توصیه‌ای بهتون میکنن، مثلا همین نکاتی که گفتم، پا رو هم نندازین و غیره، و بعد یه سری تمرینای خیلی ساده هم بهتون میدن و شما پا میشین میان خونه. بر مبنای اینکه خونه‌تون پله داره نداره، آیا تنها زندگی میکنید، تنها، اینا مسائل همه همکاران فیزیوتراپی و پزشکتون باهاتون بررسی میکنه و اگه لازم باشه یه سری کمک‌های دیگه هم بهتون خواهد شد که اونم بایستی مد نظر داشته باشید. حالا فرض میکنید شما بیمارستان رو گذراندین، بعد 1-2 روز که معمولا هم همون روز اول خیلی از دکترها میگن پاشو راه برو، چون شواهد علمی نشون داده وقتی شما وزن بندازی روی مفصل مصنوعی بهتر جا میفته و کارایش بهتر میتونه به دست بیاره. حالا میریم تمرینا و تکنیک‌های روزهای اولو برای شما بعد از جراحی تعویض مفصل ران نشون میدم. امیدوارم که این برنامه رو هم به دوستان آشنایتون بفرستید تا اونها هم بدونن که چه کارهایی رو باید انجام بدن. خب پس در اون روزهای اول این پاتون رو نمیندازین روی هم، اینو حتما یادتون باشه. حتی در این حالت هم نندازین، این حالت باعث میشه که دیسلوکیت بشه، از جا در بره و مشکلات خیلی زیادی براتون ایجاد میکنه. توجه هم داشته باشید که اون بخیه هم هنوز تازه هستن اون چند روز اول و خیلی حائز اهمیته که شما فشارهای زیادی به پاتون نیارید. بعد از 3-4 روز استراحت و راه رفتن با عصا و غیره، کم کم باعث یه سری تمرین ها رو شما انجام بدیم به طوری که نه ریسکی داشته باشه و از این طرف هم یک در واقع تقویتی بشه برای بافت هایی که جراحی شدن و اون مفصل شما بتونه به طور کامل به فانکشن برسه، به حرکت برسه. یکی اولی که توصیه میکنم حتما انجام بدین، این مایچه را سفت میکنی، تنز تای ماسل، و ریلکس میکنی. این مایچه یک قسمتش به این ران وصله، به همون خاطر حائز اهمیتی که اونو فعال بکنید و از این طرف هم یکی از مهمترین مایچه‌های پای. در اون 2-3 روز اول یه سری تمرین‌های خم و راست کردن، no just put it down please, yes. در اون روز اول یه سری تمرین‌های ساده برای مچ پا و زانو هم انجام میدین که این سیستم به خوبی کار بکنه و مشکلاتی برای شما پیش نیاد. خیلی خوب. حالا در مفصل ران بعد از اون چند روز اول شروع میکنید اسلایدینگ، دوباره کش میارین روی زمین بدون کفش باشه. don't lift please, slide مونیکا. بدون کفش این اسلایدینگ رو انجام میدین تا جایی که درد اجازه میده. معمولا تا اینجاها تقریبا کافیه و یواش برمیگردی. اینو 10 دفعه تکرار میکنید که خیلی خوبه. Thank you. یکی بعدی کمرتون رو به زمین فشار میدین که این مایچه شکم رو تقویت بکنین یکم، که اونم خیلی کمکی میده به مفصل لگن و غیره. و شل میکنید، سفت میکنید، شل میکنید، سفت میکنید 2 تا 15 تا. خب بعدن که یکم جلو رفت، این پاتون از اینجا میارید تا اینجا و میبرید دوباره. ببینید در همین قد، بیشتر از این not too much مونیکا پلیز، در همین اندازه ما رو دامن حرکتی فعلا کار میکنیم و یک در واقع ایمپالس میدیم به یک اکتیویت میخوایم بکنیم بافتارا. عالی. و بعدن که یکی چند روزی گذشت، 1 هفته 2 هفته تقریبا، الان دیگه
این پا را با ران صاف، با زانوی صاف میاری بالا و میبری پایین. اینجاها به دردتون توجه بکنید، مواظب باشین نه فشار بیارید و نه اینکه بترسید. هر دوش اشتباهه. در اندازه خودتون، اگه لازمه 5 دفعه انجام بدین روز اول، اگه میتونید 10 دفعه و کم کم بیشتر میکنید. یکی بعدی اینو میاریم اینجا نگه میدارین و این پا را صاف میکنید و خم میکنید که اینم تمرین خوبیه. خیلی خوب. حالا turn to your side مونیکا. خب کم کم در این حالت این پا را در این جهت بلند میکنین، یه ذره میبرین بر مبنای دامنه حرکتی که میتونید. اینو میارین بالا و تا همینجا. ببینید بیشتر از این نبرید. ببینید همینقدر این کافیه که این مایچه را فعال بکنه. 2 تا 5 تا 2 تا 10 تا انجام میدین. خیلی عالی. و به همین منوال کم کم بیشتر میکنید. یکی بعدی میبرید عقب و جلو در دامنه حرکتی کم. دوستان به اینا توجه بکنید که تا اینجا کافیه و تا اینجا هم کافیه. اگه به برنامه هفته قبل دقت کردین هیچ راجب اندازش من چیزی نمیگفتم، تا جایی که میتونستین میبرین، ولی حالا جراحی کردین، حالا فرق میکنه. دامنه حرکتی خیلی مهمه که چقدر ببرید. خیلی عالی. در این حالت فرض کنید این رانو تعویض مفصل کردین، باز اینو یه ذره میاری بالا و میدی پایین، بالا و ببینید این مایچه منقبض میشه و gradually you build up. کم کم میریم بالاتر. A little bit higher now. آفرین. و بعدن که خوب شد هر دو تا پا را میتونی now do both leg please. Yes. And relax. خیلی خوب. بعد میرین کم کم دیگه در این مرحله به تمرین‌های فانکشنال مثل اسکوات و غیره میرسین که تقریبا وارد مرحله آخر میشیم. در این حالت یه ذره بدن میبرین عقب و جلو که یک دامن حرکتی رو بهتر بکنین و کم کم میرین تا این حالت. یکم بیشتر فشار نیارین. بدنتون رو گوش کنید اینجا تا جایی که میتونید و بعد هی میریم پایینتر که این دیگه آخر مرحله، آخر در واقع هفته 4 و 5 به بعد شما به دامن حرکتی کامل میرسید. حالا دیگه شما به مرحله آخر رسیدیم. همونجوری که الان گفتم دیگه تمرین‌های سنگین رو میتونید انجام بدین که یکی از اونها باز اسکوات نشون بده. آفرین. اولش از کم شروع میکنید تا اینجا میرین و کم کم هم یکم میرین پایینتر تا نزدیک 90 درجه و اگه دوست داشتین تقویت بیشتر بکنین دیگه با وزنه هم انجام میدین که یه وزنه میتونین اینجوری بگیرین دستتون و با وزنه انجام بدین اسکواتو. منتها دیگه اینا میگم به مرحله آخر رسیدین. خیلی خوب. 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا انجام میدین و همچنین تمرین های مثل دوچرخه، مثل کراس ترینر، مثل پیاده روی رو دوستان از همون روزهای نخست با 5 دقیقه شروع کنید، بعد بکنین 2 تا 5 دقیقه، بعد بکنین 10 دقیقه، بعد 2 تا 10 دقیقه و همین منوال ببرین تا 1 ساعت پیاده رویتون رو داشته باشین. و در مرحله آخر دیگه اگه شما این تمرین رو کم کم انجام داده باشین دردتون کامل از بین رفته. شما تقریبا میتونید حتی رون زانو بپرید رون ران. اینه که هیچ جای نگرانی نیست. تمرین زیاده دوستان. با کش میتونید تقویت بکنید در جاهای مختلف. کشو ببندید دور پاتون، بالا، بیرون، پایین، در همه جهت ها. با یک کشای اینجوری یا یک کشای اینجوری میتونید گره بزنید سرشو، دور زانوتون میبندین و یه سری تمرینای خیلی خوب با این کش میتونید انجام بدید. در این حالت باز میکنید و میبندین. زیاد فشار نیارین در حدی که رانتون ابداکشن نشه، بیشتر بیرون نره، فقط مایچه ها رو تقویت بکنید. عالی.
2 تا 10 تا 2 تا 5 تا انجام میدین. یکی بعدی در همین حالت این پا را میارین جلو و عقب، این پا رو زمینه، یک کش میبندین دور پاتون و یه ذره باز میکنید و میبندین. زیاد باز نکنید دوستان، توجه داشته باشین به این نکته. این یه تمرین، نه that's too much Monica, not too much please, yeah? just that much. اوکی. یکی بعدی این پا اینجا میمونه، اینو میکشین جلو و این تمرین رو انجام بدین. اوکی. 2 تا 10 تا اینم از این و بعدن پاتون رو دراز میکنید، کشو میندازین دور پاتون و در این حالت از اینجا یکم باز میکنید و بالا پایین، آفرین، و 2 تا 5 تا شروع کنید، 2 تا 10 تا، بعد بیارین بالا و هولدر نگه دارین. خیلی تقویت خوبه برای این بافتای هیپ فلکسورها که نتیجهشو خواهید دید. تمرین بعدی که خیلی خوبه، یکی از این بالانس بوردا استپ آن مونیکا، روی اون وای میسین، اولش دستتون رو میگیرین به یک جایی و همینجوری وای میسین یه 10 ثانیه 20 ثانیه و کم کم بیشتر بکنید تا 1-2 دقیقه. اگه بالانس بورد هم نداشتین، یه بالشتک میتونید زیر پاتون بذارید و اینو انجام بدین، و یا اگه نداشتین کام داون پلیز، روی زمین روی پا وایسین. این خیلی تمرین خوبیه، تمام مایچه‌های دور رانتون رو تقویت میکنه. خب یکی بعدی، این پاتون رو میارین بالا و با این دستتون پوش میکنید، پوش against your hip، و از اون ورم روی این پا وایسادین که خیلی تاثیرات خیلی خوبی داره. عالی. یکی بعدی روی پا وای میسین، همین زانوتون رو میزنین به پاتون. اینا یه سری تمرین حس عمقی هن. البته زانویی که یا رانی که تعویض مفصل میشه دیگه ایرادش اینه که اون حس عمقی رو نداره، ولی به همون خاطر نیازه که شما تمرین ثبات رو هنوزم انجام بدین که بیشترین نتیجه رو بگیرید. یکی از ایرادایی که با زانو یا هیپ تعویض شده داریم اینه که دیگه اون گیرنده های حس عمقی رو تو مفصل نداریم. توی هر مفصل یک سری گیرنده های هست به اسم پروپریوسپتیو یا گیرنده های حس عمقی که اینا به ما میگن پا یا مفصل ما تو بدن تو فضا کجاست، و اگه اونا نداشته باشیم اون حس عمقی مفصل رو نداریم. به همون خاطر شما باید تمرین دوچندان انجام بدین که این مشکل برای پیش میاد. من این مریضی دارم الان اومده با کمردرد ولی 2 تا مفصل زانو رو تعویض کرده. بعد ایشون یه ماه تمرین کرده بود، فکر کرده بود خوب شده، دیگه تمرین انجام نداده و حالا ایشون وقتی وای میسته اینجوری وای میسته. ببینید شما بایستی اگه مفصل تعویض کردین حتما بعد 3-4 ماه هم پیش همکاران فیزیوتراپیست برین که یک فالوآپی داشته باشین که 10 مشکل برای هر نفر میتونه پیش بیاد که اینا را از دست ندید. خب در اینجا به اتفاق دوستان با شما خداحافظی میکنم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار.